اندورا پایتختش اندورا یکی از کشورهای خرد اروپای جنوب و غربی به حساب می رود. سال 1278 استقلالیت خیش را به دست آورده است، یعنی در آخر عصر 13 میلادی. تنها با دو کشور همسایه است، فرانسه و اسپانیا. زبان دولتیشان کاتالانی است، ولی مردم با فرانسوی و اسپانی هم گپ می‌زنند. مساحتش 468 کیلومتر، اهالیش 80,000 نفر. دینشان نصرانی کاتولیکی است.